دین یارا برابر میکنه در قانون الله. از او خاطر یا میخیزه در مقابل. و قال الملأ، گفتن غطایت من قومی از قومش، الذین مردم ها کفرو که انکار کردن، گریز میکنه از دعوت پیغمبرا. و کذبوا بلقاء الاخرت، نسبت دروغ با ملاقات آخرت کردن. گفتن آخرت چی؟ اینمی دنیاست، پیدا کو 4 زندگی تا 4 زندگی سه خوب تیر کو. خوب تیر شدن زندگی یا چی را میگه؟ که لذایز مهیا بساز. آن چیزی که خواهش بطن است، از فرج است، از هر چیزی که است، اینی را پورا کو خلاص. الله میگه و اطرفناهم فی الحیات الدنیا، سودگی و راحت داده بودیم یارا در زندگی دنیا. چه گفتن همی مردم ها؟ این مردم ها همیشه زندگی به قید و شرط میخواه، آزادانه از هر طرف کمایی کنه، هر چیز بکنه، کس نگویه. دنیای غرب و دموکراسی همین چیز میخواه که دمو زمان قوم صالح علیه السلام خواسته بود. ما هذا الا بشر مثلکم، نیست ای چی تفوق برتری داره سر شما؟ یک انسان به مثل شما واری است. یاکل مما تاکلون، میخوره از آن چیزی که شما میخوره، و یشرب مما تشربون، مینوش از چیزی که شما مینوشه. نه هیچی کمال داره، همون چیزی که شما میکنیم یا میکنه. خبر نداره که کمال دمیسته، همو خوراکتون میکنی، همو نوشاکتون میکنی، همو بشریت در تو هم است، لیکن اخلاقی از او، معنویتی از او، شخصیتی از او، پیغمبر و تو زمین و آسمان فرق داره. زمین و آسمان فرق داره. تو ببین، تو تمام روز در کندن جیبی مردم هستی، بریدن جیبی مردم هستی. پیغمبر تمام روز در غم اصلاح مردم است. فرق است بین اردو نظریه و مفکوره، عمل کرده اردو. ولئن اطعتم بشرا، چی گفتن؟ اگر شما اطاعت کنی یک انسانی را مثلکم که به مثل شماست، انکم اذا لخاسرون، تاوانی میشه. مثل خودوار انسان پیروی کنی. باز چی میگه؟ شبهه را میندازه در دل مردم، امی غطایت. ایعدکم انکم، ای شما وعده میکنم رای شما، یا ان ازامتم، وقتی که شما بموری، و کنتم ترابا، شوی شما خاک، گوشتایتان خاک شوه، و عظاما، استخوانا شوی، انکم مخرجون، که پس شما کشیده میشه از قبر، زنده میشه انسان. اینه گپایی بی اساس و بی دلیل یا امکان داره. از او خاطر چی میگه؟ هیهات دور است لما، با آن چیزی که توعدون امرای شما وعده کرده میشه. این گپا هیچ نیسته. این گپا کی میزنه؟ این هی الا حیاتنا الدنیا، نیسته مگر اینمی زندگی دنیاست، اینمی خوردونوش، اینمی 4 روز. نموت و میمیریم و نحیا، زنده میشیم. کمونستا هم عقیده را داشت یا نه؟ گیاواری میگه پیدا شدیم پس همینطور فنا میشیم. همی عقیده از وام بود. و ما نحن بمبعوثین، ما پس زنده شدنی نیستیم. ان هو الا رجل، این شخصی که شما را دعوت به این گپا میده، یک شخص چیست؟ افترا علی الله کذبا، سر الله خود دروغ جور کرده، نعوذ بالله. و ما نحن له بمؤمنین، قطعا باور نمیکنیم، ایمان سرش نمیاریم به سخنا و به گپایش، به دعوتش تسلیم نیستیم. صالح علیه السلام بیچاره خیلی زیاد دعوت کرد، از هر طرف یارا فامان، لیکن این مردم ها کل عمر خدا فقط در عرش پرستی تیر کرده بود. گپای صالح علیه السلام کی میشونید؟ قال رب انصرنی بما کذبون، آل صالح علیه السلام دعا کرده پروردگار مرا نصرت بده در مقابل از آن چیزی که یا مرا تکذیب کردن. الله تو نصرت کو. قال عما قلیل، الله متعال میگه زود است، یعنی عن قریب، یعنی خیلی کم وقت. لیصبحن، خامخا یا میگردن نادمین، پشیمان، که وای افسوس چی کردیم و چی حالت شد، چقدر فرصت بر ما آمده بود، چقدر موقع بود پیغمبرها بر ما آمد، از یک طرف نه از چندین طرف، رقم نصیحت و غمخوری کرد، لیکن ما نعوذ بالله غافل بودیم، ضدی بودیم. فاخذتهم الصیحه، گرفت یارا یک آوازی سختی ایبدناک، بالحق، قراری وعده راستی که الله کرده بود، قراری وعده که واقعیت داشت. فجعلناهم، الله میگه ما گردانیدیم یارا غثاء، یک خاشاکی که سیل آورده باشه، خشپلکا که در سری سیل میه، میده ریزه شده. فبعدا للقوم الظالمین، دوری از رحمت الله باشه برای قومی که مشرک و ظالم است، یا دوری از رحمت الله هسته. این نتیجه گیری نهایی است. سرنوشتی قوم اینمی طور شده آخر چیست؟ از همه رحمت الله محروم، در بدر خاک بسر.
ثم انشأنا من بعدهم، بعد از او پیدا کردیم، به وجود آوردیم پس از هلاکت از یا قرونا قوما، جمعیت‌های آخرین دیگر. ما تسبق من امت، سبقت پیشی نمیکنه، من امتین هیچ امت، هیچ طایفه اجلها، از تاریخی مقرری عذابشان که الله برش مقرر کرده. و ما یستاخرون، یا پسانم نمیشه، نه پیش نه پس، دمو تاریخ معین الله یار عذاب کرده. ثم ارسلنا رسولنا، بعد از او روان کردم پیغمبران خدا تترا، پی در پی، برای هدایتشان، برای غمخوری از یا. کل ما جاء امتون، هر امتن هرگاه که آمد بر جماعت، بر طایفه، رسولها پیغمبرش چی میکرد؟ کذبوه، نسبت دروغ به پیغمبر میکرد، او را به بادی مسخره میگرفت. فاتبعنا بعضهم، از پی در آوردیم بعضی از یارا، بعضا از چیست بعضی دیگرا، یعنی یک طایفه را پس دیگه طایفه در آوردیم در هلاکتشان، یکی پی دیگه هلاک میشدن. و جعلناهم احادیث، گردانیدم واقعات و حالات از واره افسانه برای مردم. فبعدا لقوم لا یؤمنون، دوری از رحمت الله است برای قومی که ایمان نداره. یکی به فهماندن و دعوت انبیاء علیهم السلام باور نداره، بلی او از رحمت الله دور است. ثم ارسلنا موسی و هارون، بعد از او روان کردم موسی علیه السلام برادرش هارون علیه السلام به آیاتنا، با معجزات و سلطان مبین، به حجتی که آشکارا بود پیش موسی علیه السلام، حجت معنوی که نبوت است، یا مراد از سلطان اونمو معجزه کلانش که اساس. الی فرعون، نبسوی فرعون و ملائه، بمو درباریایش. فاستکبروا، هم کلان تراشی کردن، خدا کلان تراشیدن. و کانو بودن قوما عالین، قوم خیلی متکبر، خدا چیستا بلند می تراشید. فقالو، گفتن نؤمن، ما ایمان بیاریم، لبشرین، در دو انسان مثلنا که به مثل ماست، و قومهما لنا عابدون، او قومش بر ما بیگارکشی میکنه، بر ما غلام است، خدمتگاره و تابعدار است، چی رقمالی با تابعداری از یارا بکنیم؟ فکذبوهما، نسبت دروغ بر دو کردن. فکانو بودن من المهلکین، امی قوم فرعون از هلاک شدگیا. ولقد آتینا موسی الکتاب، یقینا آیا اسباب هدایت فراهم شده بود؟ بله، داده بودیم به موسی علیه السلام الکتاب، کتاب تورات. چرا؟ لعلهم یهتدون، به خاطر که مردم راهیاب شوه، هدایت یافته شوه. قرآن کریم بیان میکنه که اسباب راهیابی فقط کتابای الله، وحی آسمانی است که توسط پیغمبران تشریح میشه، هیچ جای دیگری برای راهیابی نیست. پیرا که میگه ما از درون خود میگیریم، از نفس خود میگیریم، غلط میگه، خلاف قرآن میگه. راهیابی بجز از قرآن، از هیچ جای دیگه، از ناحیه دیگه تصور شدن نمیتونه، هر کس کی بگویه. و جعلنا ابن مریم، گردانیدم ما بچه مریم عیسی علیه السلام و ام و مادرش آیتا، نشانه عظمت و قدرت الله متعال. و آویناهما، جای داده بودیم بر دو، الی ربوتین، به پشتی زمین بلند، ذات قرارن که صاحب استقرار بودم، و زمین، و معین، خب چیستا آبی روان داشت، چشمه داشت، چشمه دار زمین بود، او جمع واره بردیم. کدام منطقه است؟ مفسرین قولای مختلف داره، کسی میگه این ناصره است، کسی میگه نه منطقی که در اونجا عیسی علیه السلام تولد شده. ما قرآن کریم تعیینش نکرده، توصیفش کرده، هر جایی که باشه خو جایی بوده که جای استقرار، یعنی امن و امان بود، و جایی بود که در اونجا چشمه آب روان بود. از او خاطر هر کس که زندگی میکنه باید در جای زندگی کنه که آب روان باشه. از آبادی یک منطقه توسط آب است، آب که نباشه اون منطقه به درد نمیخوره. یا ایها الرسول کلوا من الطیبات. عالی، الله متعال میگه که یا میگفتن که انبیا نیست مگر بشر است. الله علی فرق بیان میکنه در بین انبیا علیهم السلام و انسانهای دیگه. چه رقم؟ انبیا علیهم السلام انسانهای هدفمند است، همه حرکاتشان، زندگیشان موزون، سنجیده شده، مثمر، هدفمند. لیکن انسانهای عادی بندگانی چی؟ شکم، بندگانی خواهشات نفسانی. الله متعال به پیغمبرای خود امر میکنه چی بکنه، چی برنامه را در زندگی خود داشته باشه. در حدیث مسلم شریف میاد پیغمبر علیه السلام میگه که الله مؤمنان را امر کرده به آن چیزی که پیغمبران را امر کرده. مؤمنان باید امی برنامه پیغمبران را پیش ببره. 3 نکته را الله برای پیغمبران برنامه داده. اول، کلوا من الطیبات، بخوری از چیزای پاکیزه و لذتناک، آن چیزی که مفید برای بدن است، حلال است، از نعمتهای الله متعال برای تان داده، بالکل استفاده کنید.
نصارا جور نشوی که لذایل سری خود حرام کنی، بری در کوه در غارا زندگی کنی. نه، نعمتی که الله برات داده بالکل استفاده بکن. چرا؟ استفاده از نعمت الله بدن، قوت در بدن پیدا میشه. حالی دیگه تو قدرت بالای نماز داری، قدرت بالای عزیزت که خدمت دین میتانی، از وجودت خدمت دین میتانی، از او خاطر از خوراکا استفاده شو. الله که این نعمت‌ها را برات داده، سری خود چی نکنی. خو لیکن خوردن برای کدام هدف باشه؟ خوردن ها رقم است. یکی خوردن به این خاطر است که بخوری زیاد باز دل درد شوی، بخوری خو کنی، حتی وظیفه فرضی تام باقی بمانه. نه، خوردن هدف داره. از همون خاطر به اندازه مناسب، مقدار مناسب میگه و عملو صالحا، عمل کنی عمل نیکه. انبیاء علیهم السلام هم محتاج به الله است، مکلف در زیر فرمان الله متعال است. اول امرش چیست؟ بخوره خود چیزای طیبات. اشاره به این میکنه. به کدام میکنه اشاره؟ در انجام اعمال صالح تا که قوت موجود نباشه نمیشه. خب قوت توسط طعام پاکیزه حلال و طبیعت انسان از اون نفرت نکنه. از این معلوم میشه که رزق حلال در انجام عمل صالح رول مهم داره. زمانی که تو رزقت حلال باشه قوت پیدا میکنی بالای عمل صالح. یک روز نان یک کسی را بخو که کلش در سود و حرام است، یقین بکن نماز فرض هم از پیشت قضا میشه. یک روز عمل رزق حلال بخو، حتما در تهجد خسته میتونی. از امو خاطر است دعایت قبول میشه، از عبادتت لذت میبری. از او خاطر رزق حلال بسیار رول مهم داره، هم در قبولیت دعا، هم در انجام عمل، هم در یکی از امی عمل خود بسیار راضی میشی، لذت میبری. این خیلی رول داره. الله هم امر کرد انبیاء علیهم السلام و در حدیث مسلم گفتم که پیغمبر علیه السلام میگه که الله شما را هم امر کرده با آن چیزی که انبیاء را امر کرده. انبیاء را خوردن رزق حلال و عمل صالح که انجام عمل صالح بکنه، مؤمنان باید همینطور باشه. اینی بما تعملون علیم، ما با آن چیزی که شما انجام میده بالکل آگاه هستم. یعنی انبیاء علیهم السلام یک لحظه آرام نمیشینه بعد از اینکه قوت حاصل کردن عالی، یا استکی در عبادت الله مصروف است برای اصلاح نفس خود، یا استکی برای اصلاح دیگران مصروف است. راه دعوت را پیش گرفته. پس مومنان باید نمی رقم باشه، قوت بری خود حاصل بکنه، باز آرام ننشینه، بلکه اصلاح نفس خود، اصلاح دیگران را ذمه واری خود بگیره. و این هذه امتکم، سوم امر که الله به پیغمبرها گفته، ایره گفته این هذه یقینا اینمی دین، امتکم دین شماست، امتا واحده، یک دین، چیزی که برای شما داده شده امتکم واحده، یک دین است، اختلاف در بینشان نیست. و انا ربکم فاتقون، که در رأسش اینمی نقطه است که پروردگار مستم، یعنی لایق بندگی و پرستش مستم، رب مالک و متصرف مستم. فاتقون، بعد از ما بترسی، مخالفت امر و فرمان مرا نکنی. و دوم ترجمه، و این هذه یقینا اینمی جمعیت امتکم، امت شماست، امتا واحدا، یک امت است، اختلاف تفرق در بین از یا نیست. و انا ربکم فاعبدون، مالک و متصرفتان یک الله است، من ربی شماستم، فاتقون، بترسی مخالفت مرا نکنی. این فرمان الله برای پیغمبران بود. پیغمبران علیهم السلام الله گفت بخوره چیزای پاکیزه را، عمل صالح انجام بده. و امت امی یک امت است، تفرق دیش پیدا نشوه، متحد نگاه کرده شوه. هر پیغمبر وظیفه‌اش است که امتش چی نشوه؟ مضطرب نشوه، پراگنده نشوه. از دعوت های مهم انبیاء علیهم السلام کدام دعوت است؟ دعوت به سوی چی؟ امت واحد. جامعه انسانی یک امت است، هیچ تفرقه نداره، جدا نیست. ابمی دعوت انبیاء علیهم السلام هم میده. پس هدفی که خیلی مهم و خیلی ارزنده است برای انبیاء علیهم السلام، متحد نگاه کردن امت است که امت باید قطعا جدا نشود. پیغمبر علیه السلام آمد، اوس و خزرج سالا جنگیده بودن، جنگ بعاص برش میگفت، کلگی یک برادر شدن، یک، حالی نه قوم است، نه قبیله است، نه زبان است، کلگی در رشته کلمه توحید چی شدن؟ بسته شدن، در یک مدار چرخ خوردن دین اسلام. و کنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها، در لبه و کناره گودال جهنم بوده، می افتاده، الله شما را نگاه کرد، فالف بین
در بین قلبایتان الفت پیدا کرد، یکی با دیگه برادر شده. این نعمت بزرگ الله بود. دین آمده که مردم جمع کنه. دین سبب تفرق مردم شده نمیتونه. هر جایی که تفرق می آمد بفهمی که دین نیست. قرآن بر ما میگه فتقطعوا، مردم آلی امو برنامه پیغمبر ما کم گرفت، امو خط پیغمبر تعقیب کرد؟ نه. فتقطعوا امرهم، پس یا جدا جدا کردن، پاره پاره کردن. امرهم یعنی دین خدا، نظامی که پیغمبرها برش ترسیم کرده بود، نقشه داده بود، او را گرفت در بین خود ټوټه ټوټه کردن. زبورا فرقه فرقه، یکی پراگنده، هر کدام بری خود علیده علیده. فتقطعوا، پیغمبر علیه السلام در حدیث ها می فرماید چی است؟ تفرقت الیهود و النصارى، چقدر فرقه شده؟ 72 ملتن آمده در یک حدیث فرقتن. و امتی خود چی گفته؟ تفترقوا على 73 فرقه، با 73 فرقه تقسیم میشه. گفته رسول الله حق است و تقسیم میشه. كلهم في النار الا واحده. سوال کردن و ما هي یا رسول الله، امو فرقه کدام است؟ رسول الله صلی الله علیه و کدام جواب گفته؟ ما انا علیه، ما انا او فرقه که در او را روان است که من سری او راستم و صحابه ما. اینی را مردم میگه سلفی، کسی که متمسک به کتاب الله و سنت رسول الله اما به منهج کی؟ صحابه، سلف روان باشه. از او خاطر امروز ما ضرورت به نام سلفی داریم، به نام سلفی داریم. مردم گرفتن دین انبیاء علیهم السلام ټوټه ټوټه کرد. باز تنهایی تو رم نکرد که بعد از ارائه دلایل پس قناعت بکنه. نه، هر کدام در اسب خود سوار، قطعا پایین نمیشه. فتقطعوا امرهم، پاره پاره کردن دینی خدا. کدام برنامه که انبیاء علیهم السلام برای از یاد گذاشته بود که سبب جمع شدن پراگندگی ها و تفرقه بود، مردم توده های متنوع را با هم جمع کرده بود. کدام چیزایی که سبب تفرق مردم شده بود، لسان، جنس، چیست، زبانی، گپا، کلش با هم جمع شدن در یک عقیده. لیکن این مردم گرفتن امی برنامه پیغمبرها را جدا جدا کردن، بینهم در بین خود زبورن، چیست، فرقه فرقه. کل حزب، باز هر تنظیم و طایفه بما لدیهم، به مو داشته که پیششان است، به مو طریقه ساختگی خود فریحونه، شاد هستند و او را موجب ثواب میدانه. اینه هر کس که مخالفت از او را میکنه دیگه میگه ای خلاص تباه و برباد است. قرآن چقدر حقیقت را بر ما بیان میکنه، اشاره میکنه تعصب های بیجا، ضدبازی ها و عناد، محبت افراطی با امرای یک طریقه و روش که محبت خیلی زاید است، این میمانه میشه بر از که حقیقت انسان درک بکنه. الله متعال میگه همینطور پیدا شد. هر کس دمو گروه و جمعیت خود خوش است و اینطور فکر میکنه که اینمی سبب نجات ما است. این وحی آسمانی میدانه، وحی آسمانی میدانه، طریقه ساختگی. آیت اشاره میکنه کدام چیز مانع میشه برای حقیقت یابی، که وقتی تو دنبال حقیقت میگردی چه چیز است که مانع میشه؟ بله امی حالتا. کدام حالتا؟ تعصب بیجا، ضد بازی، محبتی که از حد اضافه شده. امروز در مذاهب محبت از حد اضافه شده یا نه؟ در مورد پیرا محبت از حد اضافه شده، مانع چی میشه؟ حقیقت یابی میشه. اینجا مموتور است. تقلید یک مذهب محبتش ما را در سرحد رسانده که حتی کتاب مذهب مخالف خدا یک دفعه مطالعه هم نمیکنیم، کتابش مطالعه نمیکنیم، ولو که هر قدر مطلب خیر خوبی داشته باشه ما را نمیگذاره. ما علما را ملامت نمیکنم. بگو چرا نمیکنی؟ علما فقط در کتابخانش فتاوای شامی، احسن الفتاوا، امداد الفتاوا، فتاوای دارالعلوم دیوبند، فتاوای حقانیه، فتاوای محمودیه، فتاوا کلش از حنفی، هدایه، فتح القدیر، بحر رایق، این همی کتاب است. یک جای کتاب فتح الباری شرح بخاری نبود، مغنی ابن قدامه نبود، الاستیعاب ابن عبدالبر نبود، فتاوای شیخ الاسلام ابن تیمیه نبود. این بیچاره فقط نظرش دم یک نقطه است، یجوز و لا یجوز، یجوز و لا یجوز، کل
وگرنه این کل فتاوای دیگه هم که جمع شده به نام فتاوای حناف معاصر که براتون میگم یا کلش گرفته از کیست؟ بگه فتاوای شامی، مرجعش فتاوای شامی است. نه آیت تیر میکنه ده مسئله، نه حدیث برات تیر میکنه. اولا ده کی میده؟ شامی اینطور گفته، شامی اینطور گفته.